به نام خداوند جان و خرد، کز این برتر اندیشه بر نگذرد. داستان دانه انسان است، تا انسان هست این دانه سبز خواهد شد و سنگ را خواهد شکافت و به سوی تو سر بر خواهد کشید. برنامه شماره 55 کانون فرهنگی چوک، خرداد ماه سال 1399. داستان مردی که سایه شد. نویسنده پونه شاهی، راوی مهدی رضایی. تهیه شده در استدیوی خانه داستان چوک. هر جا می رفتم دنبالم می آمد. همیشه ساکت بود. قدش از من بلندتر و چارشانه تر از من بود. بارها روبرویش ایستادم و پرسیدم از من چی میخوای؟ باز هم سکوت بود و سکوت. مثل اینکه در کویر ایستاده باشی و بروی و همه جا شن باشد و شن. بعد روبروی شنها بایستی و بگویی از من چی میخوای؟ یا در دل دریا روی قایق کوچکی از آن قایق‌های پیرمرد و دریای همینگوی با لب تشنه و بدنی کوفته و خسته با شکم به سمت دریا خم شوی و صورتت را به صورت دریا بچسبانی و بگویی از من چی میخوای؟ یا کف قایق بیرمق بیفتی و چشم در چشم آفتاب بدوزی و درست وقتی که نور چشمانت را کور کرده و همه جا را تاریک ببینی فریاد بزنی که از من چی میخوای؟ یا وقتی وسط جنگل تک و تنها روی زمین صاف پر از درخت که هر درخت تو را به درخت بعدی حواله میدهد بایستی و داد بکشی از من چی میخوای؟ کارم در آمده بود. هر روز با من می آمد، پا به پای من با آن قد بلند و شانه های پهنش. میخواهم بگویم سایه ام بود، ولی موضوع همینجاست که شک دارم. وقتی خورشید هم نبود او بود. حتی وقتی شب لامپا خاموش بودند او بود. همه جا با من بود. حتی وقتی توی تخت دراز میکشیدم او همان سوی اتاق روی دیوار توی تختش دراز میکشید. سر و شکلی نداشت، فقط اندازه و هیکلش مشخص بود. مگر چقدر میتوان سکوت کرد؟ چند ساعت؟ چند روز؟ چند هفته؟ چند ماه؟ چند سال؟ او نمیدانست که برای من سکوت کردن مصادف با مردن است. وقتی با کسی حرف نزنم خواهم مرد، یا اگر قرار باشد من حرفی نزنم باید حتما آن دیگری باشد که حرف بزند. نه با من، بلکه با دیگری یا با خودش، تا من حس کنم زنده‌ام، وجود دارم و هنوز اینجا هستم بین دنیای زندگان. ولی اگر امروز شرط کنند که من و این سایه مرموز در یک بیابان در کنار هم در یک سلول بمانیم، رفته رفته من بعد از مدت‌ها یک طرف صحبت کردن خواهم مرد. بارها از او خواستم که با من حرف بزند، ولی همچنان ساکت مانده. به او گفتم که مگه مردن غیر از اینه که کسی نباشه تو براش حرف بزنی؟ از دلتنگیات بگی، از خوشیات بگی، از اینکه امروز چقدر سرده و دستات یخ کرده، یا همین دیروز چقدر گرم بوده که مجبور شدی چند بار صورتتو بشوری و لباستو خیس کنی و جلوی کولر بیسی، ولی باز هم کولر جوابگو نبوده. ولی گفتن تمام اینها به او مثل کوبیدن نور در هاون است. چند روز قبل وقتی صف نانوایی بودم با آن قد بلندش روی دیوار نانوایی با پاهایی تا خورده سر صف ایستاده بود. گاهی برمیگشت به من نگاه میکرد. چشم که نداشت، ولی چون برمیگشت سمت من و اندازه لرزانش روی دیوار تغییر میکرد میفهمیدم به من نگاه میکند. این اواخر خیلی صمیمیتر شده بودیم. شبها که کتاب میخواندم او هم نشسته و کتابی دستش میگرفت. از وقتی که دیدم کتاب میخواند بیشتر از او خوشم آمده. یک بار آخر شب کتاب را بستم و رفتم سمتش. فرار نکرد، فقط کمی قدش کوتاه‌تر شد، مثل کسی که در خودش مچاله شود. به او رازی را گفتم که به دیگران خجالت میکشیدم بگویم. بهش گفتم که عاشق دختر همسایه روبرویی شدم. برای همین هر شب پنجره اتاق خوابم را باز میکنم، یا اگر بسته باشد طوری جلوی پنجره می نشینم و کتاب را جوری دستم می گیرم که هر وقت چشمش به پنجره افتاد حواسش پرت شود.
چیزی نگفت، ولی حس کردم لبخندی زد. من صورتش را ندیدم، ولی قلبم گواهی میداد که لبخندی زد. اینکه کتاب به دست روبروی پنجره بنشینم و ژست کافکایی بگیرم تا توجه دختر همسایه را جلب کنم و حواسش پرت شود شیوه خوبی بود. از آن کارهایی بود که خوشم می آمد. خوب هم جواب داد. دختر همسایه حواسش پرت شد سمت ما. از وقتی که همکارم گفت بعضی از دخترها از مردی که بلد باشد خوب سیگار بکشد بیشتر خوششان می آید، چند پاکت سیگار گرفته و تمام روز تا فرصتی دست میداد سیگاری آتیش زده و دودش را کشدار بیرون میدادم. حالا بماند که چند تا سیگار اول باعث سرفه من و خنده همکارم شد. چند وقتی بود که کنار پنجره یک میز کوچک گرد گذاشته بودم و یک زیر سیگاری و همیشه چند جلد کتاب که به راحتی از پنجره اتاق او که روبروی پنجره اتاق من است دیده شود. او هر شب 2 نفرمان را می‌بیند. من مشکلی با این غریبه همیشه همراه ندارم چون حرفی نمیزند. میدانم هیچ زنی از مردی که هیچ حرفی نزند خوشش نمیآید. مرد کسل کننده‌ای که حرفی برای گفتن ندارد به چه دردی میخورد؟ تازه مرد که رنگ و بویی ندارد. شاید از آن فاصله این شخصیت سایه طور اصلاً به چشم نیاید. سعی میکنم هر روز جور دیگر و رنگ دیگری لباس بپوشم و ریش و سبیلم را بتراشم، کاری که این غریبه نمیتواند بکند و من چقدر از این امتیاز خوشحالم. دختر همسایه چند وقتی است که جلوی پنجره موهایش را شانه میزند. دیروز وقتی پنجره را باز کردم یک گلدان شمعدانی با گلبرگ‌های قرمز را دیدم پشت پنجره گذاشته است. شب هم بلوز قرمز پوشیده و جلوی پنجره نشست، ولی این دفعه او هم کتابی در دست داشت. شک ندارم که از من خوشش آمده. شاید چند روز قبل که توی پاگرد خانه از این سمت خیابان چشم در چشم هم شدیم و سلام دادم و او فقط لبخند زد و سرش را کمی خم کرد باعث شده تا بیشتر حواسش از پشت آن پنجره به من باشد. مرد غریبه قد بلند هم به نظرم آرامتر و ساکتتر از قبل بود. شاید بگویید دیوانه شدم، او که از اول هم ساکت بود، ولی حس می کنم رفتارش نرمتر و آرامتر شده است. امشب چراغ اتاق دختر همسایه خاموش است. هوا کمی سرد شده و نم بارانی از عصر به سر و صورت خانه ها و خیابان ها می زند. پنجره را باز می کنم و سرم را می برم بیرون تا کمر خم شده و به ته خیابان نگاه می کنم. خیابان باریکی که مثل رود آرامی که به موازات خیابان اصلی و شلوغی که پشت خانه دختر همسایه است کشیده شده. امشب تاریکتر از شبهای قبل است. دانه های باران سر و صورتم را می شویند. غریبه همراه با من خم شده است. بزرگتر از همیشه دیده می شود. کمی می ترسم. درست نمی دانم از نیامدن دختر همسایه بیشتر ترسیدم یا از سایه غریبه که بزرگتر از دیگر وقتها به نظر می رسد. نور ماشین ها در انعکاس خیسی خیابان پخش شده و رنگ چراغ عقب ماشین ها رنگ قرمز دلهره آوری را به نمایش گذاشتند. رهگذرانی با چتر در خیابان عبور می کنند، طوری که فقط تنه و پاهایشان دیده می شود. یک عده آدم بی سر و چتر به دست. قد همگی بلند است و شانه هایشان پهن زیر باران خیس خورده و از هر طرف کش آمدند. بالاخره یک نفر را دیدم بدون چتر می دود. خیس شده با هر قدمی که بر می دارد قلب من تندتر می زند. قلبم گواهی می دهد که خودش است. بله خودش است. موهای جلوی سرش که بیرون از روسری مانده خیس شده، از تمام لباسهایش آب می چکد. من و غریبه سرمان را بردیم تو تا متوجه نشود دیده ایم که در آب باران غلط خورده و خیس در خیابان می دود، طوری که از تمام بدنش قطرات آب به اطراف می پاشد. پنجره را می بندم. هنوز کلید نینداخته سرش را می چرخاند و نگاه می کند. طوری رفتار می کنم که ندیدنش را بپذیرد. نیم ساعت بعد با یک لیوان چای داغ که از روی آن بخار بلند می شود می آید کنار پنجره اتاقش می نشیند
و فقط به خیابان نگاه می‌کند. البته گاهی هم به من. نهیبی در درونم برخاسته که زود باش برایش دست تکان بده. دستم را میبرم بالا، ولی قبل از دیدن دستم با عطسه بلندی سرش به جلو خم میشود. دستم را پایین میآورم و با دست دیگر نگهش میدارم تا دوباره تکرار نشود. باز هم سکوت جاری است بین من و این غریبه قد بلند و دختر همسایه. کمی بعد بلند می شود، پرده ها را می کشد و چراغ ها را خاموش می کند و بعد تصویر تاریکی از یک پنجره تا طلوع صبح روبروی پنجره‌ام می ماند. هفته ها می گذرد. این روزها مرد غریبه همیشه همراه هم کاری به من ندارد. وقتی من صف نانوایی می ایستم او را کمتر می بینم. به جای اینکه ایستاده باشد نشسته است. پنجره دختر همسایه هم کمتر باز می شود. هر وقت هم باز می شود سرش به کار خودش است، طوری که انگاری مرا نمی بیند. چند شبی است که مرد غریبه همراه هم سرفه می کند. بیشتر از من سیگار می کشد. کمتر به سمت من بر می گردد و تقریبا یک هفته می شود که نگاه هم نمی کند. دیشب که باز باران می بارید از مرد غریبه همراه هم خبری نبود. دختر همسایه پنجره اتاقش را باز گذاشته بود و چراغ اتاقش هم روشن بود. از لای در نیمه باز اتاقش می دیدم که در رفت و آمد است، ولی نیامد لب پنجره. سرم را خم کردم به سمت خیابان. تا کمر خم شدم شاید مرد غریبه قد بلند را ببینم در بین آدم‌هایی که فقط پاهایشان دیده می شود و سرشان زیر چتر مانده و در خیسی و تاریکی باران کش آمده و پت و پهن و دراز هستند. گام‌های بلند سایه هیکلی را می‌بینم که از هر زمانی بلندتر و شانه‌هایش پهن‌تر شده. تون تون گام بر می‌دارد و سرفه‌های بلندی می‌کند. سرفه‌هایش هم کش می‌آید. پنجره را می‌بندم و چراغ را خاموش می‌کنم. مرد غریبه همیشه همراه حالا با آن شمایل خیس روی سایه تختش روی دیوار خوابیده. تا صبح صدای سرفه می‌شنوم. از فردای آن شب دیگر از او و دختر همسایه خبری ندارم، تا اینکه بعد از چند هفته دختر همسایه پنجره اتاقش را باز کرد. مرد غریبه همیشه همراهم را میبینم که روبروی دختر نشسته و دختر 2 لیوان چای ریخته و بلند بلند برایش قسمتی از کتابی را میخواند. احساس میکنم مرد غریبه کمی پررنگتر شده و لحظه به لحظه رنگیتر میشود. کمی بعد مرد غریبه کاملا به چشم دیده میشود. مردی قد بلند، 4 شانه که موهای جلوی سرش کمی ریخته، ژاکت نارنجی به تن دارد. نمیدانم 48 ساعت است یا چند هفته یا چند سال که دیگر مرد غریبه همیشه همراه با من نیست. حالا او مردی است که آن طرف خیابان روبروی من کنار دختر همسایه می نشیند. او روز به روز پررنگتر می شود و من روز به روز کم رنگتر. چند وقتی است که شبیه مرد غریبه هستم. به صورت یک هیکل سایه‌وار به چشم می آیم. نه چهره‌ام دیده می شود و نه لباسهایم رنگ و بویی دارد. مدتی است که روی دیوار دختر و مرد غریبه زندگی می کنم. آنها حالا صاحب کودکی شدند. گاهی صدای ونگ ونگ کودک بلند می شود. گاهی صدای شستن ظرف‌ها و گاهی صدای سرفه مرد غریبه قد بلند 4 شانه. وقتی هم می روم بیرون مرد غریبه با من می آید. هر روز جلوش می ایستم و می پرسم از من چی می خوای؟ باز هم سکوت بینمان را می گیرد. حس می کنم در کویر رو به شنها ایستادم و می پرسم از من چی می خوای؟ یا روی قایق با شکم به سمت دریا خم شدم و از آبها می پرسم از من چی می خوای؟ برنامه‌ها و فعالیت‌های ما را در سایت کانون فرهنگی چوک به آدرس www.chouk.ir دنبال کنید.